سلام، حالتون چطوره؟ امروز توی این ویدیو قراره که یه سری جمله‌های واقعی رو کار کنیم. همونطور که بدید متاسفانه یک ترامبلمان دو تر یا یک سئیسم خیلی وحشتناک، یک زلزله وحشتناک توی کشور همسایه‌مون ترکیه اتفاق افتاده و میخوایم که یه سری جمله‌ای که تو روزنامه فکر میکنم لوموند هست که براتون انتخاب کردن، جمله‌های واقعی هست که اونایی که در واقع نجات پیدا کردن از وضعیت زلزله دارن میگن. خوبه که هم با اصطلاحاتش آشنا بشیم هم جمله سازیمون خوب میشه. امیدوارم که خدا واقعا صبر بده به کسایی که این اتفاقا براشون افتاده. خب بریم جمله اول داشته باشیم. Je ne pouvais pas marcher, les murs ont commencé à craquer. خب یه نفر داره میگه من نمیتونستم راه برم و دیوارها شروع به ترک خوردن کردن. Je ne pouvais pas marcher. خب marcher به معنی راه رفتن، پیاده رفتن. Les murs ont commencé à craquer. craquer به معنی ترک خوردنه. وقتی بعد از commencer شما میخواید فعل بگذارید باید حتما حرف اضافه ا رو بزنید. commencer à. مثلا میگم j'ai commencé à apprendre le français. یعنی فرانسه خوندن رو شروع کردم. خب جمله بعدیمون j'ai vécu un certain nombre de séismes. J'ai vécu un certain nombre de séismes. j'ai vécu از فعل ویق میاد، یعنی زندگی کردن. اما اگر بعد از ویق شما یک کلمه بیارید مثل اینجا un certain nombre de séismes میشه تجربه کردن. پس معنی دوم فعل ویق یعنی تجربه کردن. من تجربه کردم در واقع چندین، میخوام بگم چند تا زلزله رو تجربه کردم. میگم un certain nombre de. un certain nombre de یعنی چند تا زلزله رو تجربه کردم. خود زلزله هم ترامبلمان دو تر میگیم یعنی زمین لرزه و یا کلمه علمیش سئیسم. لو سئیسم. سئیسم معنی زلزله است. mais cette fois اما این بار c'est très fort. خیلی شدیده، خیلی شدیده. j'ai couru dans un couloir pour me mettre à l'abri. j'ai couru یعنی من دویدم dans un couloir توی یک راه رو pour me mettre à l'abri تا پناه بگیرم. ابری به معنی پناهگاهه. خب me mettre à l'abri یعنی خودم را بگذارم در داخل پناهگاه، یعنی همون اصطلاح هم پناه گرفتن. پس j'ai couru dans un couloir pour me mettre à l'abri. me mettre à l'abri یعنی پناه بگیرم. mais je ne pouvais pas marcher اما نمیتونستم راه برم. j'ai failli tomber. j'ai failli tomber یعنی که نزدیک بود زمین بخورم. بعد از j'ai failli، خب بعد از این فکر دوتا الاش هم تلفظ نمیشه، یعنی نزدیک بود که فلان اتفاق بیفته. مثلا نزدیک بود که بیفتم. j'ai failli tomber. j'ai failli tomber یعنی نزدیک بود بیفتم. les murs ont commencé à craquer یعنی دیوارها شروع کردن به ترک خوردن. les joints de la salle de bain se sont fissurés. les joints de la salle de bain se sont fissurés یعنی درزهای توی حموم در واقع ترک خوردن. سو فیسیوره هم به معنی همون کرکه یعنی ترک خوردن. سو فیسیوره یعنی ترک. سو سون فیسیوره. جمله بعدیمون ça a duré plus de 30 secondes. ça a duré plus de 30 secondes یعنی بیشتر از 30 ثانیه طول کشید این زمین لرزه ها. ça a duré فعل دوره به معنی طول کشیدنه. ça a duré plus de بیش از. اینجا پلوس رو اسش باید بچه ها تلفظ کنیم. یه ویدیو هم درست کردم اگر ندیدید. تلفظهای مختلف پلوس هست که اونجا گاهی اس رو باید تلفظ کنیم گاهی نه. کجاها خیلی مهمه. ça a duré plus de 30 secondes. سکوند بچه ها سکوند می نویسیم ولی سکوند می خونیم یعنی ثانیه. ça a duré plus de 30 secondes. on sent encore de nouvelles répliques. on sent encore de nouvelles répliques یعنی ما on sent یعنی ما احساس میکنیم. فعل سانتیر یکی از معنیش معنی احساس کردن چیزی را. ما هنوز احساس میکنیم به اصطلاح پس لرزه های جدید رو. قپلیک به معنی پس لرزه است. البته قپلیک به معنی جواب هم هست. خب حتی جواب سربالا رو بهش میگن قپلیک. اما قپلیک اینجا به معنی پس لرزه هست. on sent encore de nouvelles répliques مؤنث هم هست. mais c'est beaucoup plus faible maintenant. mais c'est beaucoup plus faible maintenant. اما اکنون یا الان بسیار ضعیفتر هستن این پس لرزه ها. c'est beaucoup plus faible maintenant. خب جمله بعدیمون déjà à Diyarbakir il y a plusieurs bâtiments écroulés et il y a beaucoup de morts. déjà یعنی همکنون. یکی از معانی déjà یعنی الان. همین الانش هم توی دیارباکر که یکی از شهرهای ترکیه هست.
il y a plusieurs bâtiments écroulés یعنی ساختمان‌های یعنی چندین ساختمون هست که فرو ریخته. écroulé در واقع یعنی ریختن. خب اینجا البته بچه ریشه گذشتهش هست، participe passage این صفته. خب il y a plusieurs bâtiments écroulés et il y a beaucoup de morts و کلی تلفات هست. تو اخبارا می‌بینیم میگن تلفات، منظور از تلفات یعنی مرگ. به جای میگیم چند نفر مردن میگیم تلفات هست. به مصدومین میگیم blessé، اما به مرگ میگیم تلفات. جمله بعدی les gens appellent au secours. les gens appellent au secours. appeler یعنی درخواست کردن. secours یعنی کمک بچه‌ها. فعلش چیه؟ خودتون بگید. خب les gens appellent au secours. حالا خودم فعلشو میگم. فعلش میشه secourir به معنای کمک کردن، اما اسمش میشه کمک. اصلا ما میخوایم بگیم help. تو زبان انگلیسی میگیم help یعنی کمک، تو فرانسه میگیم au secours. au secours که au secours خونده میشه. appeler au secours یعنی درخواست کمک کردن. les gens appellent au secours یعنی که مردم درخواست کمک میکنن. il y a déjà des appels sur les réseaux sociaux. il y a déjà des appels sur les réseaux sociaux یعنی در حال حاضر déjà فراخوان‌هایی در اپل رو بهش میگیم فراخوان یعنی دعوت‌ها یا فراخوان‌های تو شبکه‌های اجتماعی comme Instagram, comme YouTube, je sais pas, comme Telegram, etc. les réseaux sociaux شبکه‌های اجتماعی qui donnent des adresses d'immeubles détruits à des endroits précis. qui donnent des adresses de که آدرس‌های چه چیزی را میدهند؟ ساختمان‌های تخریب شده. des immeubles ساختمان‌های مسکونی رو بچه‌ها بهش میگن ایموبل که شامل چندین آپارتمانه. خب d'immeubles détruits détruit یعنی تخریب شده، خراب شده، ویران شده. از فعل détruire میاد یعنی خراب کردن. à des endroits précis یعنی در مکان‌های خاص و مشخص. جمله بعدیمون il fait froid یعنی هوا سرده. il neige داره برف میاد. il pleut داره بارون میاد. il y a beaucoup d'eau dans la rue یعنی توی خیابان کلی آب هست. il y a beaucoup d'eau dans la rue. la météo ne nous rend pas les choses faciles pour être honnête. pour être honnête بچه honnête یعنی صادق. آدمی که دروغ نمیگه، صادقه. خب اصطلاح میخوام بگیم که اگه راستشو بخوای به جای فرانچement میتونیم بگیم pour être honnête. pour être honnête la météo یعنی آب و هوا ne nous rend pas les choses faciles یعنی که اوضاع رو برای ما آسون نکرده. حالا من میگم که کار رو برای ما سخت کرده. کلاً rendre facile یعنی آسون کردن، rendre difficile یعنی دشوار کردن، ne pas rendre facile آسان نکردن یعنی چی؟ یعنی همون سخت کردن. پس la météo ne nous rend pas les choses faciles pour être honnête. pour être honnête اگه راستشو بخواید. mon premier réflexe a été de marcher. mon premier réflexe a été de chercher les enfants. رفلکس بچه‌ها به معنی واکنش غیر ارادیه. خب یه دفعه یه کاری رو انجام میدیم، خب بچه‌ها میاد جلوی چشممون، درسته؟ mon premier réflexe یا ma première réaction a été de یعنی این بود chercher les enfants یعنی دنبال بچه‌ها بگردم. et de dévaler les étages. من نمیگم descendre les étages، اینجا گفته dévaler les étages. ببینید dévaler یعنی همون descendre activement یعنی با عجله از جای پایین اومدن، مثلا از پلا پایین اومدن. به جای descendre میگیم dévaler یعنی با عجله پایین اومدن. خب اولین واکنش غیر ارادی من این بود که بچه‌ها رو بگیرم یا دنبالشون بگردم و از طبقات پایین بدوم. pour sortir du bâtiment برای اینکه از ساختمون بیام بیرون. et aller dans la rue و برم توی خیابون. et là ça a été la panique. et là ça a été la panique. la panique یعنی وحشت. خب میخوام بگم که این وحشتناک بود. ça a été la panique. جمله بعدیمون les gens couraient sans trop savoir où aller. les gens couraient sans trop savoir où aller یعنی مردم میدویدن اما نمیدونستن که کجا بروند. یعنی واقعا نمیدونستن کجا برن. sans trop savoir où aller. و جمله آخرمون nous prions et lançons un appel à l'aide à toutes les personnes et toutes les associations. nous prions یعنی ما داریم دعا میکنیم. prier دعا کردن. et lançons un appel à l'aide. لانسه به معنی پرتاب کردن، مثل یه موشک یا یک توپی رو پرتاب میکنی. اما لانسه ان اپل الید، اپل الید یعنی درخواست کمک.
lançons un appel à l'aide، یعنی درخواست کمک میکنیم à toutes les personnes، از همه آدم ها، از همه مردم، از همه اشخاص، et toutes les associations و همه سازمان ها یا انجمن ها qui peuvent venir nous aider، که میتونن بیان و به ما کمک بکنن تا à sortir les gens coincés sous les gravats، یعنی بیرون بیاریم مردمی که گیر افتادن زیر آوار. کوانسه بچه بانه یه صفته، یعنی گیر افتادن. مثلا من میگم که je suis coincé dans l'embouteillage، یعنی که من توی ترافیک گیر کردم. je suis coincé dans la boue، من توی گل گیر کردم و جای دیگه. les gens coincés sous les gravats، اونایی که زیر آوار در واقع چی شدن؟ گیر کردن. il y a encore des vivants qu'il faut sauver، il y a encore des vivants qu'il faut sauver، یعنی هنوز افراد زنده هستن که بتونیم نجاتشون یا باید نجاتشون بدیم. des vivants یعنی افراد زنده، سوه هم به معنی نجات دادنه. اگه موافق باشه من یه بار دیگه فقط فرانسهش رو سریع بخونم و فقط گوش کنید. J'en pouvais pas marcher, les murs ont commencé à craquer. J'ai vécu un certain nombre de séismes, mais cette fois, c'est très fort. J'ai couru dans un couloir pour me mettre à l'abri. Mais je ne pouvais pas marcher, j'ai failli tomber. Les murs ont commencé à craquer. Les joints de la salle de bain se sont fissurés. Ça a duré plus de 30 secondes. On sent encore de nouvelles répliques, mais c'est beaucoup plus faible maintenant. Déjà, à Diyarbakir, il y a plusieurs bâtiments écroulés et il y a beaucoup de morts. Les gens appellent au secours. Il y a déjà des appels sur les réseaux sociaux qui donnent des adresses d'immeubles détruits à des endroits précis. Il fait froid, il neige, il pleut, et il y a beaucoup d'eau dans la rue. La météo ne nous rend pas les choses faciles pour être honnête. Mon premier réflexe a été de chercher les enfants et de dévaler les étages pour sortir du bâtiment et aller dans la rue. Et là, ça a été la panique. Les gens couraient sans trop savoir où aller. Nous prions et lançons un appel à l'aide à toutes les personnes et toutes les associations qui peuvent venir nous aider à sortir les gens coincés sur les gravats. Il y a encore des vivants qu'il faut sauver. امیدوارم که از این ویدیو که یک کمی سطحش بالا بود استفاده لازم رو برده باشید و باز هم دعا میکنیم که این کاتاستروف ها، یعنی این فجایع یا بلاهای طبیعی دیگه هیچ وقت اتفاق نیفته، نه تو کشور خودمون نه هیچ جای دنیا، و واقعا خدا کمک بکنه کسایی که در واقع ویکتیم یا قربانی این زلزله شدن. Je vous dis au revoir à la prochaine vidéo. Au revoir.